ساخت دکمه. خب بیاید یه دکمه حرفه‌ای بسازیم که چند بار ازش استفاده بشه. اول رکتنگل رو بکش، متن رو بذار روش و رنگ و سایزش رو تنظیم کن. همه چیز رو انتخاب کن، راست کلیک کن و Create Component رو بزن. اگه بخوای حالت هاور یا شناور هم داشته باشه، میتونی وریانت بسازی و رنگش تغییر کنه. تو ویدیوی بعدی با همین تکنیک اولین کارت محصولمون رو طراحی میکنیم. پس سابسکرایب یادت نره.